بعد از دیدن این ویدیو بهتون قول میدم انقدر انگیزه بگیرین که خودتونم باورتون نشه. فرقی نمیکنه که شما زبان آلمانی میخوای یاد بگیرید، یه زبان دیگر رو میخواین یاد بگیرید. فرقی نمیکنه که اصلا شما شروع کردین به یه زبانی رو یاد گرفتن یا اینکه قصد دارین یا اصلا قصد ندارین، فکر میکنین خیلی کار سختیه، برای چی اصلا باید یه زبان جدید رو شروع کنم، و یا سالها شروع کردین ولی باز همچنان نمیدونید که چجوری باید کاملش کنید یا بهترش کنید. به قول معروف یه جوری پشیمون شدی و بیخیالش شدی. این ویدیو دقیقاً به درد شما میخوره و شک ندارم بعد از دیدن این ویدیو اینقدر انگیزه میگیری و اینقدر برات جذاب میشه که فوری شروع میکنی به اینکه حتما یه زبان جدید رو یاد بگیری. این 10 روشی که میخوام توی این ویدیو یادت بدم لطفاً تا آخرش ببین. در نهایت آخر این ویدیو بهتون میگم که اینها رو باید چجوری استفاده کنید و چرا اینها اینقدر مهم هستند. سلام، روزتون بخیر. الهام هستم، به کانال من خوش اومدید. من 27 ساله که تا امروز توی آلمان زندگی میکنم. در اینجا درس خوندم، آسپلون گذروندم، دانشگاه رفتم و سالهاست کار میکنم و برای همین میتونم شاید آدمی باشم که بتونید به من اعتماد کنید که این نکات رو جدی بگیرید. بچه‌ها اینجوری هستن که از وقتی به دنیا میان میشنون، صداهایی رو میشنون، انقدر گوش میدن یه جایی شروع میکنن که اونا رو تکرار کنن. انقدر این به گوششون آشنا میشه که شروع میکنن اون رو تکرار کنن و انقدر تکرار میکنند و انقدر اشتباه میکنند ولی از پا نمیافتن. هیچ وقت خجالت نمیکشن از اینکه اشتباه کردن. هر چقدر اشتباه کنن انقدر تکرارش میکنن تا درستش رو یاد بگیرن. در خیلی از مواقع این بچه‌ها جمله ها رو توتیواری یاد میگیرن، یعنی یکی یه چیزی میگه اونو عین همون رو تکرار میکنن و این یک اصل خیلی مهمیه. شاید به نظرتون بیاد این که تکراریه، ما هم اینو شنیدیم، همه میگن اینجوریه، ولی این خیلی مهمه. فکر کنید که یه بچه 1-2 ساله هستید، هیچی نمیدونید، زبان بلد نیستید و مثل یک بچه تازه به دنیا آمده رفتار کنید. یعنی اینکه سعی کنید دور تا دور محیطتون رو به اون زبانی که میخواین یاد بگیرید. من امروز میگم آلمانی چون میخوام راجع به آلمانی صحبت کنم، ولی هر زبان اینه. دور تا دورتون رو پر از زبان آلمانی کنید. یعنی رادیو آلمانی روشن کنید، تلویزیون آلمانی رو روشن کنید، پادکست آلمانی گوش بدید. الانم که دنیای اینترنت، همه میتونیم دسترسی پیدا کنیم به آلمانی. فیلمی که میبینید به زبان آلمانی ببینید، اصلا لزومی نداره معنیشو بفهمید، لازم نیست حتی یک کلمه‌ش رو بلد باشید. مهم اینه که گوش شما به اون زبان آشنا بشه و این اولین نکتهشه. اما هیچ میدونستی که تویی که میخوای زبان جدید یاد بگیری باید به خودت افتخار کنی که این تصمیم رو گرفتی که یک زبان جدید رو یاد بگیری و این حرکت و این هدف و این تصمیم رو هر کسی نمیتونه بگیره. این یک شجاعت میخواد، یک قدرت میخواد که تو اون رو داری و انجامش میدی و از پسش برمیای. پس به جای اینکه بشینی فکر کنی دل سرد بشی که چجوری میشه، نه، تو این تصمیم رو گرفتی، آفرین بر تو میخوای و این کار رو میکنی و قدم رو بر میداری. به خودت افتخار کن که چنین تصمیمی گرفتی، چون هیچ وقت از یاد گرفتن زبان جدید پشیمون نخواهی شد. وقتی که این تصمیم رو گرفتی شروع کن به انجامش و اصلا فکر نکن مردم چی فکر میکنن، بقیه چی میگن. نمیگن آخه این چه آدم بیکاریه، چه حوصله‌ای داره شروع کرده به این کار. این تصمیم توه، زندگی توه و اصلا برات مهم نباشه که مردم چی میگن. برای همین در کنارش مهم نباشه اگر اشتباه صحبت میکنی مردم در مورد چی میخوان بگن. میگن این که بلد نیست. نمونهش من خودم، من بارها شده تو کانالم کلمات آلمانی رو استفاده میکنم و خیلی‌ها میان که منو مسخره کنن و بگن تو هنوز لهجت خیلی خوب نشده، ولی من از اونو یه زبون بیشتر بلدم و در عین حال هیچ وقت من ندیدم یک آلمانی بیاد لهجه منو مسخره کنه. ولی متاسفانه تو جامعه ما ایرانی‌ها این کار جزو نرمالیته هست و ما ایرانی‌ها خیلی علاقه داریم دور از جون بعضیامون که بقیه رو مسخره کنیم به جای اینکه تشویقشون کنیم. پس کوتاه نیاین، سختتون نباشه از اینکه این چیزا رو میشنوین، ممکنه بشنوید، به روی خودتون نیارید، قوی باشید. برای شروع کردن یادگیری زبان فکر نکنید اول باید برید بشینید مثلا لغت یاد بگیرید یا اول برید مثلا گراماتیک یاد بگیرید. به هیچ عنوان. اولین قدمی که برمیدارید بعد از اینکه همه چیز دور و براتون به زبان آلمانی شد، باید شروع کنید کم کم جمله‌های کوچیک رو شروع کردن، جمله‌های محاوره ساده رو. همونجوری که ما کلاس‌های محاوره میرید
و اونها رو تمرین کنید و ادامه بدید و تکرار کنید. یکی از نکته‌های مهم زبان اینه که تمرین کنید، هی تکرار کنید و حرف بزنید و برای این کار شما احتیاج به یه نفر دارید که باهاش صحبت کنید. طبیعیه، درسته؟ خیلی هم میگن خب آخه من کسی رو ندارم. چجوری؟ نمیشه، من پارتنر ندارم، کسی که باهاش صحبت کنم، آخه از کجا گیر بیارم؟ اگر اینجا هستید دنبال کار بگردید. یعنی چی؟ برید کار کنید، براتون فرق نکنه چه کاری باشه، کاری باشه که توش با زبان کار داشته باشه. یعنی توش بخواید از زبانتون، اون زبانی که میخواید صحبت کنید، آلمانی مثلا، استفاده کنید. اگر کار ندارید شما میتونید وارد انجمن‌های مختلف بشین. توی کشور آلمان یا هر کشوری انجمن‌های مختلفی وجود داره، مثل انجمن مثلا فوتبالیست‌ها، انجمن، شما حتما باید فوتبالیست باشید اینم بگم، انجمن مثلا نقاشی، انجمن تیراندازی، انجمن ماشین BMW، انجمن ماشین پورشه. شما میتونید توی این انجمن‌ها برید ببینید چه انجمن‌هایی وجود داره و توی این انجمن‌ها خیلی آدم‌ها هستن میشینن و صحبت میکنن. اگه شما تو ایران هستید میتونید پارتنر آنلاین پیدا کنید، آدم‌هایی که حاضرن با همدیگه صحبت کنید، از کشورهای مختلف هستن و دوست دارن اونها هم این زبان رو یاد بگیرن، چه از طریق نوشتاری چه از نظر صحبت کردن با همدیگه، و میتونید شما از این طریق یک پارتنری پیدا کنید که با همدیگه به اون زبان صحبت کنید و در واقع تمرین. نکته بعدی، شما یه فیلم میبینید، یک پادکست گوش میدید و بعد کاری که باید بکنید اینه که اون فیلم یا اون پادکستی که شنیدید رو حتما به صورت خلاصه نویسی کاغذ و قلم بگیرید و اون رو برای خودتون آنچه که از اون رو فهمیدید به صورت خلاصه توی کاغذ بیارید. این کار کمک میکنه همین که شما دقتتون بالا بره که چیا شنیدید و اینکه بتونید اونو دوباره تکرار کنید، روی کاغذ بیارید و تمرین میشه هم نوشتارتون هم شنواییتون. کاری که میتونید بکنید اینه که وقتی دارید یه فیلم رو نگاه میکنید، کلمه به کلمه‌اش رو که گذشته و شنیدید میتونید با زیرنویس بذارید و بعد بدون زیرنویس، هر دو رو داشته باشین. برای بعضیا شاید راحت تره که اول با زیرنویس باشه یا بدون زیرنویس، باید ببینید کدوم برای شما خوبه. ولی کاری که باید بکنید اینه که کلمه به کلمه که شنیدید استاپ بدید، اون کلمه که جدیده رو چند بار تکرار کنید و برای خودتون یادداشت کنید توی دفتر که کلمات جدید رو پیدا کنید، که ببینید کدوم رو نشنیدید، کدوم رو نمیشناسید و کدوم رو میخواید که کلمش رو، معنیش رو پیدا کنید. یکی از کارهای جالب دیگه ای که شما میتونید انجام بدید اینه که با خودتون صحبت کنید. یعنی اینکه بگید اوکی، من میخوام یک تم داشته باشم. تم امروز من مثلا رفتم توی یه هتل، میخوام از هتلدار سوال کنم، در مورد اتاق بپرسم، در مورد صبحانه بپرسم، میخوام برم مثلا مطب دکتر، راجع به بیماری میخوام بگم، کجام درد میکنه، چه چیزایی دارم، مشکلاتم چیه، میخوام برم مدرسه، میخوام یه جایی ثبت نام کنم. این تم ها رو انتخاب میکنید. بعد یا میتونید جلوی آینه بشینید با خودتون صحبت کنید، خودتون رو ببینید که دارید صحبت میکنید، یا اینکه میتونید با گوشی خودتون از خودتون فیلم بگیرید جلوی گوشی، انگار که اون نفر مقابل روبروتون بذارین و شروع کنید باهاش صحبت کردن و بعد میتونید این فیلم رو خودتون بارها و بارها گوش بدید و ببینید که کجاها لهجه‌تون درست نیست یا کجاها اشتباه داشتین توی جمله بندیاتون. اینا جزء تمریناییه که خیلی بهتون کمک میکنه که بتونید هم اعتماد به نفس پیدا کنید، همین که چون کسی نیست ببینه و ایرادهای شما رو بگیره، خودتون هستید خودتون و میتونید به خودتون امیدوار باشین، نترسید از اینکه کسی بیاد مسخرتون کنه یا ازتون ایراد بگیره و در عین حال یک تمرین اساسیه، چون شما سعی میکنید وقت بذارید دنبال جمله‌های درست بگردید، جمله بندیتون رو درست کنید و خیلی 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 این کار بهتون کمک میکنه و حتما این کارو بکنید. کارهایی که من خودم انجام میدادم که وقتی دارم مثلا تو راه میرم، پیاده میرم یا روی دوچرخه نشستم میرم، برای خودم شروع میکنم به گفتن این که امروز میخوام چیکار کنم، الان تو این راهی که دارم میرم دارم چیکار میکنم، کجا قراره برم و قراره بعد از این برنامه امروز من چیه، چیکارا میخوام بکنم و اینا رو به صورت جمله همینجور برای خودتون تکرار کنید و سعی کنید به خودتون زمان بدید که این جمله رو درست بگید، تا چون کسی نیست قراره بیاد شما رو کنترل کنه، خودتون هستین و خودتون، و سعی کنید که قشنگ وقت بذارین جمله درست رو پیدا کنید و هول نباشید، عجله نکنید، قشنگ فکر کنید به اون جمله‌ای که میخواید بگید تا بتونید جمله درست رو پیدا کنید. حالا
ممکنه سوال پیش بیاد که خب حالا من این جمله رو میگم ولی از کجا بفهمم درسته؟ کی میخواد بیاد مثلا منو اصلاح کنه؟ من کسی رو ندارم. ممکنه یه جمله رو همینجوری تو ذهنم بگم ولی اشتباه باشه و آخرش هم نفهمم بالاخره درستش چجوریه. اینو چیکارش کنم؟ مسلمه که برای این هم یک جواب داریم. دنیای جدید تکنولوژی هست و برای این کار یکی از بهترین کسانی که میتونه بهتون کمک کنه چت جی پی تی هستش. شما میتونید باهاش صحبت کنید، کاملا همه جملاتتون رو بهش بگید و بگید لطفاً من رو اصلاح کن و جملات درست رو به من بگو. هم بهتون به صورت گفتاری میگه و همین که نوشتهش بعداً هست و میتونید از رو نوشته کامل جملات درست رو از روش یاد بگیرید. یکی از اصول اصلی یادگیری زبان تکرار مکررش هست و هرچی بیشتر تکرار کنید اون رو بهتر یاد میگیرید. ترجیح بدید در روز حتی شده 15 الی 20 دقیقه زبان یاد بگیرید، حتی شده یه متنی رو بخونید، نه اینکه یک بار در هفته مثلا بذارید 1 ساعت نگاه کنید. ترجیحاً تکرار روزانه‌اش، اون خیلی بیشتر براتون مؤثر خواهد. شما هرچی بیشتر سوال کنی بیشتر جواب میگیری، پس از سوال کردن نترس. چیزی که الان میخوام بهت بگم شاید به نظر بیاد خیلی عجیبه، آخه کی این کارو میکنه؟ و شاید یک کمی احتیاج به شجاعت داشته باشه یا یک کمی پررویی باشه، ولی این کار رو فراموش نکنید. میتونید انجامش بدید. شما میتونید تلفن بزنید. به کی؟ شما میتونید به یک هتل زنگ بزنید، مثلا میتونید به یک رستوران زنگ بزنید و ازشون سوال کنید. خودتون رو تو موقعیت قرار بدید، میخواین مثلا اطلاعات پیدا کنید راجع به اتاقای هتل، شما این کار میتونید با تلفن انجام بدید و میدونید چقدر بعد از اون ترستون میریزه. خیلی حرکت عجیبیه، شاید خیلی فکر کنن نه این خیلی مسخره است به نظرم، ولی به امتحانش میارزه. اون آدم شما رو نمیشناسه، نه اسم شما رو میدونه، نه شما رو دیده کی هستی. خجالت نباید بکشید، پس ازش نترسید، خجالت نکشید. اگرم یارو خوشش نمیاد میگه چه سوالای بی ربطی میکنه، قطع میکنه، تموم میشه میره و هیچ مشکلی پیش نخواهد اومد. در نهایت یک نکته خیلی مهمی رو میخوام بهتون بگم که این تجربه خودم بود و این خیلی جالب و مهمه. این چیزی که میخوام بهت الان بگم یه چیزیه که خودم بهش رسیدم موقعی که داشتم زبان میخوندم و یاد گرفتم که چجوری میتونم یک لغتی رو یاد بگیرم بدون اینکه زحمتی براش بکشم. حالا حتما اینو خیلی‌ها شنیدید که میگن کتاب خوندن خیلی کمک میکنه به زبان. حالا شما باید چجوری کتاب بخونید تا اینکه بدون هیچ زحمتی بتونید لغت جدید یاد بگیرید. ببینید این کتاب، خب شما شروع میکنید به خوندن، یه مداد میگیرید دستتون و حتما احتیاج دارید به یک دیکشنری، یعنی آلمانی به فارسی باشه یا آلمانی به آلمانی. حالا بعداً توضیح میدم که کدومش بهتره. کتاب رو شروع میکنید به خوندن، مداد میگیرید، شروع میکنید جمله به جمله خوندن. هر کلمه‌ای فرق نمیکنه، هر کلمه‌ای رو که شما متوجه نشدید زیرش یه خط میکشید با مداد و میرید توی دیکشنری دنبال معنیش میگردید. توی دیکشنریتون کنار اون کلمه یک نقطه کوچیک میذارید. کتاب رو میخونید، ادامه میدید. کلمه بعدی کلمه، هر کلمه جدیدی که دیدید توی دیکشنریتون اون کلمه رو که پیدا کردید یک نقطه کنارش میذارید. زمانی پیش میاد، بدونید که بخواید حفظش کنید، زمانی پیش میاد که شما دیدید اون کلمه رو دوباره دیدید و میرید روی دیکشنری میدید ای قبلا یه نقطه بود کنارش، پس این کلمه رو دوباره دیدید و گاهی پیش میاد حتی 3 باره میبینید و این رو بهتون قول میدم کلمه ای رو که 3مین بار دنبالش گشتید و اون نقطه رو کنارش گذاشتید اون کلمه دیگه تو ذهن شما نهادینه شده و ناخودآگاه اون کلمه رو دفعه 4م ببینید، حالا میگه اوکی دفعه 5م ببینید، دیگه میدونید چیه، بدون اینکه اصلا زحمت کشیده باشید که اون کلمه رو حفظ کنید. اون گشتنش، اون کلمه رو هجی کردن و گشتن توی دیکشنری که کاغذیه به شما کمک میکنه که اتومات کلمات رو یاد بگیرید بعد از اینکه 2 بار 3 بار تکرار بشه و این رو بهتون قول میدم بی‌نظیره. وقتی به این مرحله برسین آنچنان هیجان زده میشید از یاد گرفتنش، یعنی خودتون واو میشین، اصلا ذوق میکنید. مگه میشه آدم اینقدر راحت یک زبان رو یاد بگیره و کلمات رو یاد بگیره؟ مهم اون کلماته که شما یاد میگیرید
این رو واقعا خودم بهش رسیدم چون این روش رو استفاده کردم. واقعا این یک معجزه میکنه. این کار رو بکنید، انجام بدید و بعد بیاید برا من بنویسید که جواب داد یا نده. یعنی باید جواب بده، اصلا نمیشه که جواب نده. نکته مهم دیگه ای وجود داره که اینو نباید فراموش کنیم در زمینه همین دیکشنری. ترجیح بدید شما زبان رو به زبان مادری خودتون ترجمه نکنید. وقتی شما یک جمله رو میبینید، گوش میدید، سعی کنید استنباط کنید که چی میخواد بگه. من خودم زبان رو اینجوری یاد گرفتم. من زمانی که تو خونه بودم همش این تلویزیون روشن بود، تلویزیون آلمانی، برنامه‌های مختلف از کارتون بگیر هر چیزی که فکر کنید همینجوری واسه خودش روشن بود. بعد یه زمانی میرسه سریال‌های خاصی رو شما دنبال هم نگاه میکنید پشت هم که هر روز تکرار میشه. اولش ممکنه فکر کنید که چیزی متوجه نمیشید اصلا، آخه چی رو گوش بدید. من الان یه نمونه براتون بیارم تا متوجه بشید. من زمانی که دختر بچه بودم تو خونه پدر مادرم بودم، ما خواهرها هم عشق فیلم هندی بودیم و اون زمان فیلم‌ها دیگه دوبله نمیشد و فیلم‌ها به زبان اصلی می اومد و ما خواهرها از بس که این فیلم‌ها رو به زبان هندی دیدیم یه زمان اتومات دیگه متوجه می‌شدیم. یه سری کلماتی تکرار میشد و ما میدونستیم یعنی چی. شاید نمیتونستیم معادلش رو به فارسی بدونیم چیه، ولی از اون حس اون صحبت‌ها میفهمیدیم این کلمات یعنی چی. شما باید زبان بیگانه رو، حالا زبان آلمانی رو شما باید اینجوری یاد بگیرید. سعی کنید کلمات رو به فارسی ترجمه نکنید. مسلماً ترم اول خوبه که مثلا تا آینس رو شما یه سری چیزا رو یاد بگیرید و من توصیه میکنم، توصیه منه، شاید من یه کمی از نسل قدیمی تر باشم، پیشنهاد من اینه که برای ترم اول آینس رو شما کلاس حضوری برید. به نظر من اینجوری بهتر میشه یاد گرفت. من در مورد نسل جدید نمیتونم شاید نظر بدم چون نسل جدید شاید عادت کرده با دنیای دیجیتالی و براش اون راحته، ولی به نظر من یا کسانی که یکم سنشون بالاتره شاید بهتر باشه اول کلاس برن. نمیخوام بگم حالا همه سن بالاها اینجوری انا، ولی میخوام بگم کلاس اول یعنی اول و پایش رو اگه تو کلاس برید بشینید حضوری یه چیزی دستتون میاد و بعد از اون میتونید راحت تر شاید بقیهش رو همه رو آنلاین انجام بدین، توی کلاس‌های غیر حضوری شرکت کنید و یا حتی خودتون با دیدن تکرار کردن یاد بگیرین چون پایش رو دارید و بقیهش دیگه دست شماست که تا کجا میخواید پیش برید. پس برمیگردم به حرف خودم که داشتم میگفتم، شما برای اینکه خواید کلمات رو ترجمه کنید ترجیح بدید که آلمانی به آلمانی ترجمه کنید. چرا؟ چون شما فرهنگ کلمات رو و استفاده از اون کلمات رو زمانی یاد میگیرید که توی فرهنگ اینا یاد بگیرید. ممکنه کلمه به کلمه، مثلا یک کلمه‌ای توی زبان آلمانی این معنی رو که ما به فارسی این رو ترجمه کردیم کلمه به کلمه بده، ولی جایگاهش فرق داره، معنیش فرق داره، موقعیتش فرق داره. مثلا یک کلمه رو شما استفاده میخواین بکنید توی آلمانی، میرید تو لغت معنی ایرانی نگاه میکنید و میبینید مثلا میگه که اشتباه کردن و میگین اوکی دیگه این اشتباه کردن رو من میتونم همه جا استفاده کنم، ولی اشتباه کردن توی آلمانی چندین کلمه داره و هر کدوم از اونها تو موقعیت‌های خاصی از یک کلمه دیگه آلمانی استفاده میشه و شما یک کلمه رو یاد میگیرید و اون رو اگه در جمله‌های مختلف در موقعیت‌های مختلف به زبان آلمانی استفاده کنید معنیش بد میشه، یعنی معنیش درست نمیشه و باعث سوء تفاهم میشه. پس این خیلی مهمه، سعی کنید زبان آلمانی رو به آلمانی یاد بگیرید. اولش ممکنه سخت باشه ولی بعد راه میافتیم. برای همین میگم، تأکید میکنم ترم اول رو که کلاس برید یا حالا میخواید خودتون یاد بگیرید سعی کنید اوکی اونجا آره آدم هیچی نمیدونه از زبان آلمانی یا اون زبان بیگانه و اون رو باید فارسی ترجمه کنه کلمات اولیه رو، خب یا یه سری فعل‌های بنیادی رو و اساسی رو، ولی بعد از اون که بخواد یه سطح بالاتر بره حتما سعی کنید که از دیکشنری آلمانی به آلمانی استفاده کنید و کلمات رو، چون در خیلی از این دیکشنری ها کلمات به صورت جمله های مختلف در قسمت های مختلف در مدل های مختلف توضیح داده میشه و میارن به عنوان مثال و بعد میتونید خیلی بهتر جای اون کلمه رو در جملات و معنیش در جمله های مختلف رو بفهمید. این خیلی مهمه. یکی از مشکلاتی که
این ما خارجی‌ها اینجا ممکنه پیش بیاد برامون اینه که بعد متوجه میشیم چون یه فکر دیگه میکنیم، با فرهنگ خودمون اون جمله رو میسنجیم چون معنی کردیم به فرهنگ خودمون با کلمه خودمون و اصلا یه چیز دیگه فکر میکنیم. من اینو توی یه مثال براتون بیارم. من یه بار یه کلاس رفته بودم، کلاسی که کارهای اداری رو یاد میگرفتیم. معلم بهمون گفتش که بیاین مثلا یه نامه بنویسین، مثلا فلان اداره جواب مثلا فلان چیزشو بدین. بعد 5 دقیقه گذشت و یه دختر آلمانی اومد، دیدم داره یه چیزی رو میخواد چاپ کنه، یعنی کپی کنه، دروکن میگم بهش، نمیدونم، دروکن کنه و دیدم که من نگاش کردم گفتم که 20 فرتیش. بعد برگشت بهم گفت اخ کوچ. وقتی که اینو گفت کوچ یعنی مسخره، یعنی بیخود، چرت و پرت. خب من تا مدت‌ها ناراحت بودم، یعنی اینقدر بهم برخورد، اینقدر ناراحت شدم که وای این چقدر بی‌ادب بود، این چی بود به من گفت. من یه سوال ساده کردم، یعنی منظورش چی بود که به من گفت کوچ؟ یعنی میخواد بگه من حرف چرت زدم، حرف بیخود زدم. در صورتی که بعداً وقتی که اومدم خونه از بچه‌هام پرسیدم، گفتم من تو کلاس اینجوری شد، دختره چقدر بی‌ادب بود به من گفت کوچ. بعد بچه‌ها من گفتن اخ ماما چی میگی؟ اصلا حرف بدی نیست، کوچ حرف بدی نیست. گفتم نه کوچ یعنی که بیخودی، چرت و پرت. گفت نه مامان اینجوری نیست. حالا میگم به آلمانی صحبت، گفت اینجوری نیست، مثلا کوچ یعنی که هم چیزی واقعیت نیست در مورد خودش، در واقع یعنی که من همچین آدمی نیستم که مثلا بخوام به همین راحتی مثلا در از 5 دقیقه نامه رو نوشته باشم. یعنی اصلا انقدر این از نظر فرهنگی معنیش متفاوت بود که و من دیدم چقدر سوء تفاهم شد و من چقدر بی‌دلیل ناراحت شده بودم از حرفش. و برای همینم دارم میخوام بهتون بگم ممکنه خیلی‌ها به این موقعیت برخورد کنن و بعد بگن یارو آلمانی دیدی چجوری با من برخورد کرد، چقدر راسیست بود، چقدر چیز بود، منظورش چی بود که من اینجوری گفت، چقدر خشک بودن، چقدر سرد بودن. و در واقع اصلاً اون معنی نبوده و این مشکل ما بوده چون با فرهنگ اینجا آشنا نیستیم. پس این خیلی مهمه که زبان رو فقط معنی کلمه به کلمه نکنیم، بلکه زبان فرهنگ یک کشوره و شما برای یادگیری زبان باید توی فرهنگ اونها برید و زبان رو از فرهنگ اونها، استفاده اونها در زمانهای مختلف اونها یاد بگیرید. امیدوارم متوجه منظور من بشید. نمیدونم که چجوری باید اینو عنوانش کنم. حتما دیدید که خیلی‌ها هستن می‌بینید وای طرف چقدر خوب صحبت میکنه، خوش به حالش، اینا چقدر استعداد دارن که تونستن مثلا اینقدر زود زبانو یاد بگیرن. چیزی به اسم استعداد وجود نداره. اونها فقط ترجیح دادن و تصمیم گرفتن که زبان رو یاد بگیرن و درست یاد بگیرن و براش زحمت کشیدن. با این کلمه که یکی استعداد داره، با این تصور که یکی استعداد داره، خوش به حالش، خودمون رو قانع نکنیم که پس من نمیتونم. تنبلی نکنید. همه چیز از شما شروع میشه، از ما شروع میشه و این فقط یک بهانه هست که بگیم فلانی خیلی استعداد داره ولی من استعداد ندارم، بی خیال. همه ماها اگر تلاش کنیم، اگر کوشش کنیم، وقت بذاریم روزانه و مصر باشیم و دنبال این نباشیم که یک بهانه پیدا کنیم که الان به این دلیل من زبان رو خوب نگرفتم یا به این دلیل و به اون دلیل، مطمئن باشیم که موفق میشیم و میتونیم. زبان آلمانی زبان راحتی نیست. نمیخوام الان بگم خیلی نه زبان راحتی نیست. شما اگه به عنوان کسی که بچه به دنیا اومده باشه اینجا یا که در سن زیر 20 سالگی اینجا اومده باشه، اونا هیچ مشکلی ندارن، اونا مثل زبان مادریشون یاد میگیرن. ولی بعد از اون سخت این کار و کسی که مثلا 27 سال 30 سال اومده آلمان شاید هیچ وقت نتونه مثل زبان مادریش آلمانی رو یاد بگیره، ولی اگه تلاش کنه میتونه خیلی خوب یادش بگیره. مسلمه استثنا هم هست، بستگی به اون تلاشی که داره. ممکنه یه ته لهجه همیشه باشه ولی میتونید خیلی پرفکت هم بشید، ولی یه ته لهجه بمونه و اصلا بد نیست. یه اصطلاحی هست میگن که کسی که لهجه داره توی زبانی یعنی اون که اون یه زبان دوم رو بلده و این یک فورتایله، یعنی یک نکته مثبت نه منفی. پس از لهجه داشتن نترسید، از اینکه جایی رو عقب جلو صحبت میکنید نترسید، حرف بزنید، انقدر حرف بزنید تا ترستون بریزه و انقدر حرف بزنید و در کنارش تمرین کنید تا درستش رو یاد بگیرید. و من یک ویدیو درست کردم
برای اونایی که ناامید هستن و یا فکر میکنن تمرین میکنن ولی به جایی نمیرسن، اونو حتما ببینید. لینکش رو میذارم زیر همین ویدیو. که تا اینجا با من بودید، معلومه که خیلی علاقه داشتی که ببینی چجوری باید زبان یاد بگیریم. من فکر میکنم الان با چیزایی که گفتم حتما یک انگیزه‌ای در خیلی از شماها به وجود اومده که اون چیزی رو که هدفتون بود، یادگیری زبان بود، بالاخره شروع کنید. به فردا نندازید، از همین امروز شروع کنید. خیلی این چی میگه این هاپوه؟ دو تا بچه داشتم تو خونه، بچه هم سرشون گرم بود، منم تلویزیون واسه خودش روشن بود. بعد از یک مدت، حدود 1 سال شاید، من دیدم من اون اصطلاحات رو همه رو میفهمم چی میگن، همه حرفا و جمله هاشون رو میفهمیدم بدون اینکه بخوام اونها رو به فارسی ترجمه کنم. و یکی الان اگه اون کلمه رو از من میپرسید، من نمیدونستم یعنی چی، ولی میتونستم بهش بگم اون جمله‌ای که داره میگه یعنی چی. و این اون جایی هست که شماها خوشحال خواهید شد که زبان رو اینجوری یاد گرفتید. و خیلی خیلی حس خوبی داره وقتی که یهویی شما به اون مرحله برسید. ناامید نشید، ناامید نشید، باز میگم ناامید نشید. یه نکته مهمی رو هم بگم. من میدونم خیلی معلما هستن که توی ایران هستن، معلم زبان آلمانی هستن فرضاً، و اینها خیلی هم خوب تدریس میکنن، گرامر رو عالی تدریس میکنن، کلمات رو خوب بلدن، ولی مشکل اساسی که این معلما دارن تلفظشونه. ببینید من همین قبل این گفتم که لهجه اصلا مهم نیست، هممون لهجه داریم، ولی کسی که میخواد معلم زبان بشه، چون داره به یک سری دانش آموز یاد میده، باید خیلی مهم باشه که تلفظش درست باشه. و اگر این معلم ها لهجهشون خوب نباشه، تلفظشون خوب نباشه، باعث میشه بچه ها، شاگردها همه اشتباه صحبت میکنن و اشتباه یاد میگیرن. اگه فکر میکنی کسی رو میشناسی که علاقه داره به یادگیری زبان ولی هنوز شروع نکرده، این ویدیو رو براش بفرست تا انگیزه بگیره و این کار رو انجام بده. اگه از این ویدیو خوشت اومد، ممنون میشم که لایک کنی، کانال رو سابسکرایب کنی، حتما این کانال رو باز هم ببین. ویدیوهای زیادی گذاشتم در رابطه با تجربیات خودم در زندگی در آلمان، در مورد مردم آلمان و کلا هر چیزی که در مورد آلمانیا میدونم. اگه به این موضوع علاقه داری، حتما میتونه ویدیوهای این کانال برات جذاب باشه. و ممنون که تا اینجا با من بودید. فتح ویدیوی بعد. بای.